إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المنتجبين سيما بقية الله في السماوات والأرضين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. توفیقی است خدمت برادران و خواهران بزرگوار. آیات مبارکه سوره حجرات رو مطرح میکنیم. آیه که الان تلاوت شد آیه شماره 12 از آیات مبارکه این سوره است. در نوبت پیشین گفتیم که خداوند سبحان ارتباط و حبت ایمانی را به عنوان اصل جاری در میان مسلمانان و مؤمنان مطرح فرمود. انما المؤمنون اخوه. اون ارتباط تنگاتنگ گرم تقویت کننده نزدیک میان افراد جامعه اسلامی، آن که مؤمنان رو به منزله یک پیکر قرار دهد، همان گونه که در سخن پیامبر و فرزندان بزرگوار او ائمه علیهم السلام مطرح است. اما اون چه موجب گسستگی و موجب جدایی بین دلها در جامعه می شود و این اخوت را و پیوند و گرما را دچار تردید و تشکیک و تزلزل می کند، چه نکاتی است و چه مسائلی است؟ در طی دو آیه خداوند سبحان 6 مسئله رو مطرح می فرماید. 3 نکته اون رو در نوبت قبل گفتیم. اشاره فرمود که اهل ایمان هم رو تمسخر نکنید. سخریه و مسخره کردن تحقیر کردن دیگران است و تحقیر دیگران موجب تکبر در تحقیر کننده و موجب تزلزل و شکست در تحقیر شونده می شود و نکات اون رو مطرح کردی و اشاره شد که زیر بنای این بحث اون صیانتی است که قرآن به اسلام برای عرض و آبروی انسان ها قائلند، اون نکته ای که مانند جان خود انسان ها و خونشون ارزش دارد، عرض و آبرو و اعتبار شخصی و اجتماعی آحاد جامعه اسلامی و ایمانی که نباید دچار خدشه و لرزش شود. یکی از راه های از بین بردن این آبرو و اعتبار همین تمسخر کردن و سخریه گرفتن انسان هاست. به دنبال اون اشاره فرمود که ولا تلمزو انفسکم، لمز طعن عیب جویی از یکدیگر نکنید، این کار زشتی است، این هم موجب برافروختن حقدها و کینه ها خواهد شد و دلهاتون رو از هم دور میکند و مسلم این هم ریشه در همون جهالت و در همون تکبر شخصیتی انسان هایی دارد که چنین طعن میزنند و عیب جویی میکنند. سومین نکته فرمود که لقبها و نامهای زشت رو به یکدیگر ندهید، عنوان گذاری زشت روی هم نکنید. اگر کسی به یه عنوانی به یه عملی این متهم از سوابقی دارد، اینها رو از بین ببرید، تکرار این مسائل نکنید، اینها فسوق است، با ایمان جمع نمی شود و نباید چنین باشد. نام نیک افراد رو مطرح کردن، اعتبار و شخصیت به اونها دادن است و دلها رو تقویت می کند و به هم نزدیک می کند.
و در پایان هم اشاره شد که اگر چنین رفته است و خطایی شده است، دیگه نباید این تکرار بشه و باید بازگشت. اگر کسی دانست و تکرار کرد و باز نگشت از این خطا، تکرار هر خطایی عمد است، دیگه این نمیشه خطا و اشتباه. این سه نکته. اما آیه بعدی که امشب الان مطرح میکنیم با سه نکته دیگر رو خدای سبحان بازگو میفرماید که در کنار اون همونطور که عرض کردم اون شش عنوان خواهد شد. کسانی که ایمان آوردید اجتنبو، اجتناب کنید بسیاری از ظنون و زنها را، گمانها را، چون نبعض از زن اثم، چون پاری از این ظنون و گمانهایی که شما دارید اینها اسم است، اینها گناه است، اینها موجب سقوط شما می شود در نزد خدا و خلق. چهارم، این جمله بسیار نکته مهمی است که در این آیه شریف خدای سبحان بازگو می فرماید، اون هم باز با همون خطاب یا ایها الذین آمنو که یه تهییج بیشتر ایمانی است برای مخاطبان و مسئولیت فزونتر. اجتناب کنید از بسیاری از گمانها و ظنون. طبیعی است که خداوند در اینجا بحث زن و گمان رو که مطرح میکند مراد سوء زن است، یعنی اون گمانهایی که اسمند گمانهای زن. به طور کلی وجود انسانها یکی از داشتهایی که ما انسانها داریم همین تولیدات زنون است، یعنی در وجود انسان زن و گمان میجوشد. انسانها یه موضوعی را و یه پدیدهی رو که میبینند با اون تصورات ذهنی خودشون یه ساخته هایی در ذهنشون، برخواسته هایی دارند و یه تصوراتی برای خودشون ایجاد میکنن. هنگامی که این تصورات پشتوانه علمی و عقلی داشته باشه دیگه این زن نیست، این میشه علم. اما هنگامی که این تصورات و ذهنیت ها و ساخته های ذهنی پشتوانه و دلیل مدلل علمی و حجت موجه عقلی نداشته باشند، این گمانه، این زنه. حالا این زن همون گونه که عرض کردم دو گونه است، ما یا حسن زن داریم یا سوء زن داریم. علت این تقسیم و این حالت این است که انسان‌ها دو مبنا دارند در نگاهشون. گاه انسان‌ها به گونه‌ای هستند که هنگامی که به موضوعات و اشخاص و مسائل مختلف نگاه می‌کنن از ابتدا دیدگاه اونها منفی است، یعنی بناشون این است که همه چیز رو بد ببینند، اونگاه خوبی اون برایشون ثابت شود و الا همه چیز رو بد میبینند، یعنی با نگاه اول منفیگرا هستند، با نگاه اول اصل رو بر جرم و اشتباه و خطا میگذارند تا براعت اون ثابت شود. این گروهی از انسان ها هستند، اصلا دیدگاهشون اینه، خانه ذهنشون چنین ساخته شده است که همه چیز رو بر اتهام میبینند و نوعاً همین تعبیر خوبیست، بد میبینند، منفی میبینند و در ذهنشون همون منفی رو میسازند و با اون هم زندگی میکنند تا زمانی که براشون ثابت بشه اشتباه کردن و گاه دست میشویند و الا به همین منوال خواهند بود. اما گروهی از انسانها عکس این گروه اولند، یعنی اینها مثبت میبینند، اینها خوب میبینند مسائل رو، اصل رو بر براعت میگذارند تا اتهام ثابت شود. اینها اصل رو بر این میگذارن که همه چیز زیباست، خوب است، شایسته است، همه چیز بجاست تا اون که خلاف اون ثابت شود. این دو دیدگاه متفاوت در بین انسان ها و واقعا وجود خارجی دارن این دو فردی که عرض میکنم و همه ما هم جزو این تقسیمات هستیم، گروهی این گروهی آن. یا اینکه اصل و انسان در زندگی بنا بر اثبات گرایی گذاشته یا نفی گرایی گذاشته است، می شود یا اصحاب حسن زن یا اصحاب سوء زن می شن. این حالتی است که در وجود ما انسان ها دیده می شود. اما فاش و آشکار و صریحا عرض می کنم مبنای قرآن همین دومی است، یعنی قرآن چنین آموزش می دهد مخاطبان خودش رو که باید بنا و بر حسن زن بگذارن در برخورد با دیگران. این بنای اولی است، مگر دلیلی بر تغییر این موضع پیش بیاد و الا اصل اول این است که همه انسان‌ها دیدگاهشون رو به موضوعات خلقت، به یکدیگر و مسائل متفاوت بر اساس اثبات‌گرایی و مثبت نگری بنا بنهند، همه چیز رو مثبت ببینند، خوب ببینند و با همین شیوه فکر کنند، یعنی حسن زن رو در نگاه خودشون حاکم کنند و پیاده کنند. به همین خاطر میبینیم در شرع مقدس اسلام دستوراتی داده میشود. حالا آیه را عرض میکنم انشاءالله. آن میبینیم فراوان در کلمات معصومین
خود نبی مکرم پیشوایان دین، این تعبیری که از اون فقیهان و عالمان علم اصول تعبیر به اصالت و صحه و اصل صحت می کنند. این که می گویند ضعف فعل اخیک علی احسن وجهه، اگر شما هر عملی رو از یه انسانی دیدید و احتمال دادید که این کار یه جلوه منفی داشته باشد یه وجه مثبت، یعنی کاری رو کسی انجام داده است، هم احتمال میدید این به قصد اهانت باشد هم به قصد کرامت باشد. عملی رو از کسی دیدید، احتمال میدید که سوء نیت داره، احتمال دیدید که انگیزه پسندیده و شایسته دارد. اولین کاری که شما در ذهنتون انجام میدید ضعف فعل اخیک علی احسن وجهه، این رو حمل میکنید و میگذارید بر وجه مثبت اون. یعنی اول در ذهنتون میگید این آقا قصد خیر دارد، این فرد قصد مثبت داره، این فرد مؤدبانه این کار رو انجام داده است. یعنی این بنا اولی است که شرع مقدس اسلام دستور میدهد به ما مسلمانان. اینو میگیم اصالت و صحه. مجرای اصالت و صحه، یعنی اصالت و صحه کجا جاری میشوند؟ در قول و فعل دیگران. توجه بفرمایید، در گفتار و رفتار دیگران. اصل اولی این است که اگر ما سخنی رو از کسی شنیدیم یا عملی رو از کسی دیدیم، این رو مثبت ببینیم، مثبت بدانیم و با این دید نگیم که این پشت این کاسه چه خبر از دیر، این کاسه نیم کاسه است، پشت این معلوم است چه دامی، سلام روستایی بی طمع نیست. نه، اصل اول این است که سلام روستایی بی طمع است، یعنی بپذیریم که نه سوء نیتی است، نه چیزی است، بلکه قصد خیر است. این اصل اول، ضعف الی اخیک علی احسن وجهه. پس بنابراین در جایی که اصلا احتمال خلاف نیست که نیست، اما اون جایی که احتمال خلاف هست این کار رو ما میگن اصالت و صحه، جایی است که احتمال خلاف داده شود و اونگاه ما این احتمال رو معتبر ندانیم و احتمال وفاق و مثبت بودن رو رجحان بدیم. این پس روشن باشه تا اینجا این بگید. قرآن هم چنین فرمود الان، یا ایها الذین آمنو، کسانی که ایمان آوردید، اجتنبو، اجتناب کنید. اجتناب رو همیشه گفتیم از ماده جنب پهلو، اجتناب اون همزه سلب که بر سر فعل میاد یعنی جهت رو عوض کردن. خودتون رو در مسیر گمانهای منفی قرار ندید. اجتنبو کثیری، کثیرم من الظن، بسیاری از اون. حالا چرا خداوند میفرماد که بسیاری رو؟ چون بیشتر، متاسفانه این رو باید گفت، متاسفانه باید گفت، بیشتر ظن و گمانهایی که در ذهن انسان ها تولید میشه منفیست. لذا خداوند میفرماد اجتنبو کثیرن، از همین بسیارها دست بشویید، کثیرن من الظن. بعد چون ما ظن حسن و مثبت هم داریم، میفرماد ان بعض از ظن اثم، بعضی از این ظنون شما گناه هست. حالا ممکنه شما ظن غیر گناه هم داشته باشید، اما این بعض از ظن اثم، اینها گناه هست. قرآن صریحا اشاره میکند که اجتناب کنید، اینها رو به کناری بنهید و مسیر خودتون رو در سوء ظن و گمان سوء قرار ندید. حالا اینجا دو نکته رو من عرض میکنم. یکی اینکه عوارض این مسئله چیست؟ چرا سوء ظن نباید باشد؟ کجا نباید باشد؟ و چه کار باید با این کرد؟ این دو سه تا نکته اساسی داره. شاید اولین نکته بد نباشه این رو عرض کنم که به طور کلی سوء ظن آثار عجیبی در وجود انسان دارد، یعنی واقعا یه آثاری که خیلی قابل توجه است، آثار درونی و برونی. من پنج نکته رو عرض میکنم به عنوان آثار منفی سوء ظن در وجود ما انسان ها. اولین نکته که شاید به دلیل اهمیت اون اول عرض میکنم اینه که سوء ظن وقتی در وجود انسان حاکم میشه، یعنی انسان اون نگاه منفی گرایانه رو پیدا میکند، نه اون نگاه مثبت اونچنانی که منم که شهره شهرم بهش ورزیدن، منم که دیده نیالودم، به بد دیدن وفا کنیم و ملامت کشیم و خوش باشیم که در طریقت ما کافریست رنجیدن. وقتی انسان به فتوای شیخ شیراز عمل نمی کند و سوء ظن میاد تو وجود انسان، پنج نکته اصلی دیده میشه. اما از هم مهمترین اولیست که عرض میکنم، لا ایمان مع سوء ظن. اولین نکتهی که سوء ظن در وجود انسان و ظن شر به افراد در وجود انسان ایجاد میکند، خوره معنویت میشود، دل انسان رو کدر میکند و سیاه میکند، ایمان رو کم رنگ می کند در وجود انسان. لا ایمان، سخن نبویست، لا ایمان مع سوء ظن.
یعنی ایمان کامل با سوء ظن جمع نمی شود. نمیشه انسان هم مؤمن اونچنانی باشد هم سوء ظن به دیگران داشته باشد. این اولین نکته است. یه کدورتی، یه حالت گرفتگی و انقباض روحی در وجود انسان سوء ظن ایجاد می کند. و این شاید مهمترین نکته باشه به نظر من، اینه که انسان رو از اون صفای معنوی و دلخوشی دور می کند. لذت عبادات رو از انسان می گیره. وقتی سوء ظن میاد تو وجود انسان، فضا رو مثل دودیست که در یه فضا پراکنده کردید، دیگه قوه چشم شما و نظرتون ضعیف میشه، مقابلتون این دودها نمیگذارد ببینید. غبار ره بنشان تا نظر توانی کرد. این غبارها رو باید بنشانید تا درست ببینید و روشن باشد. دومین نکته که عرض کردم، پس اولین نکته مهمتر از همه این که سوء ظن متاسفانه ایمان انسان رو تضعیف میکند، عرفان و معنویت انسان رو مخدوش میکند. نکته دوم این که سوء ظن اصلا قهرن، چون انسان با سوء ظن دیگران رو متهم میبیند و طبعا خودش رو مبرا میبیند. وقتی انسان دیگری رو متهم میبیند و خودش رو مبرا میبینه و پاک میبیند، نتیجهش این میشه که بین این پاکی و ناپاکی فاصله زیاد میشود، یعنی خودش رو بالاتر میبرد. سوء ظن قهرن در وجود انسان تکبر تولید میکنه، اصلا سازوکاریست برای تولید تکبر. وقتی انسان به دیگران مظنون است، از دیدگاه ظنون یعنی سوء ظن نگاه میکند به دیگران، خودش رو بالا میبرد. الحمدلله که من این چنین نیستم، اما دیگران تو این فکرها و هواها هستند. یعنی خود رو بالا میبرد و دیگران رو پایین میبرد و این فاصله ها رو زیاد میکنه. نتیجهش میشه تولید پدیده شوم تکبر و به دنبال تکبر عوارض بعدی میآید. دو سومین نکته ای که وجود داره که اینو تو کلمات معصومین فرمودن در مورد خیلی از نکات و به اصطلاح گناهان است، مخصوصا در مورد سوء ظن هم هست. من کثر فکره فی المعاصی دعته الیها، کسی که زیاد فکرش در یه معصیتی باشه بالاخره تسلیم اون معصیت خواهد شد. الله اکبر. هر کسی که فکرش در یه معصیتی زیاد باشه، جولان فکری در یه موضوع و گناه بکنه، بالاخره پای لغزیده می شود و در دامن شیطان می افتد و این گناه رو مرتکب می شه. حالا سومین نکته سوء ظن با توجه به این کلی فرمایش معصوم اینه که این سوء ظن ها وقتی در وجود انسان تشدید پیدا می کنه و تقویت پیدا می کنه، تبدیل به چی می شه؟ باور می شه. یعنی انسان خود به خود بدون هیچ دلیل اون سوء ظنی که در ذهنش داره، این رو به شکل یه باور در مورد دیگران میداند. اینو تجربه کردید؟ من دیگه نمیخوام خیلی عینیت بدم مطلب رو، هممون در وجودمون داریم. گاه به یه موضوعی سوء ظن اونچنان در وجودمون اومد که دیگه اصلا نه به عنوان مظنون اون فرد رو میدانیم، نه به عنوان متهم، بلکه به عنوان مجرم میشناسیم. از مظنون و متهم به مقام مجرم بودن هم رساندیم طرف رو در ذهن خودمون بدون هیچ دلیلی. این فکر هی آمد و هی آمد و اونگاه باور شد برای ما. این خطرناک. این سه. چهارمین نکته ای که وجود دارد که بسیار ظریف است، کلام امیر ملک سخن وجود مقدس امیرالمؤمنین است، فرمود من لم یحسن ظنه استوحش من کل احد. انسان وقتی حسن ظن به دیگران دارد، نتیجهش نزدیکی است، پیوند دل هاست. وقتی انسان سوء ظن به دیگران داره، آن به آن از دیگران فاصله میگیرد و خودش رو جدا میکنه. بعد میشه موجود منزوی. نوعاً انسان هایی که دچار سوء ظن به اطرافیانند، اینها انزواگرایند. اینها جمعی و اجتماعی و مدنی نیستند. اینها دلبستگی ندارند. باز در کلام معصوم داریم اون کسی که سوء ظن در وجود خودش میپروراند، باقی نمیماند برای او خلیله، دوستی باقی نمیماند، برای خودش دوستی نمیگذارد. اینو در کلام معصوم داریم. پس چهارمین اثری که سوء ظن در وجود انسان تولید میکند و این هم بسیار گران تمام میشود برای انسان، آن است که انسان رو به انزوا گرایش میدهد، انسان رو منزوی میکند، از جمع جدا می کند، از این موهبت الهی و ارتباطهای خوب انسانی انسان رو محروم می کند. این هم نکته خیلی مهمی است. و شاید نکته بسیار مهم اجتماعی که این پدیده دارد و عنوان آخرین قسمت، پنجمین اثر سوء ظن آثار شر افزایی اجتماعی آن است.
که اصلا سوء زن در جامعه ایجاد شر میکنه. من حدیث رو دقت بفرمایید، توجیه مطلب رو عرض میکنم. امام فرمودن سوء الظن یفسد الامور و یبعث علی الشرور. الله اکبر. سوء زن کارها را خرابتر می کند، فاسد می کند امور را و شر رو هی برمی انگیزاند. این یه اصل دقیقه. یعنی وقتی شما به یه کسی سوء زن دارید و ابراز می کنید، به گوش مخاطب می رسد این سوء زن، مثل این هست که این رو بالاخره می بینیم گاهی انسان ها این رفتارها رو دارند در نور ششمی های عزیزمون، در کودکانمون، گاه در نوجوانان، حتی در جوانانمون مشاهده میشه دیگر. حالات انسانی است به هر تقدیر. این کارو تو کردی؟ نه من نکردم. این کار شما، این حرف تو گفتی؟ من نگفتم. این سخن از تو شنیده شده است؟ من نه. دفعه چهارم اگر گفتی میگه گفتم، اگرم نگفتم حالا خواهم گفت. یا انکلومی فان اللوم اقرا. حالا که گفتی انجام میدم. تا الان که من انجام ندادم، پاکم، اما حالا که گفتی انجام میدم که ببینی میتونم یا نمیتونم. یعنی سوء زن متاسفانه موجب ایجاد شر میشه. یبعث الشرور، شرور رو برمی انگیزاند. این مفسده اجتماعی سوء زن ها گاه میبینید در مسائل خانوادگی این دیده شده است. یه سوء زن نابجا از ناحیه شوهر و همسرش که این هست گاه، از ناحیه بعضی از انسان ها هست. یه سوء زن نابجا به همسر کار رو به اونجا میکشاند که دیگه با در روزنامه ها و جرائد بخوانید اخبار رو که از کجا شروع شده این مفسده اجتماعی اخلاقی. از یه سوء زن افراطی نابجای این چنینی غیر عالمانه و گفتن تو چنینی، تو چنینی، و میگه حالا من چنینم، هر کار میخوای بکن. گاه بین پدر و فرزندان، مادر و فرزند، بالعکس تو محیط گرم خانواده، وقتی این سوء زن میاد حاکم میشه تو این جو، دیگه به یه جایی میرسد که نتیجه اون شرف‌زایی است. اینو در سطح کلان اجتماع هم کاملا میبینیم که وجود دارد. پس پنج اثر ناپسند دقیق طبق کلمات خود معصومین ذوات مقدسه محمد و آل محمد. برای ایجاد سوء زن در وجود ما انسان ها هست و به همین خاطر خداوند سبحان فرمود اجتنبو کثیرا من الزن. این تا اینجا. اما نکته ای که اینجا وجود دارد این است که اینو نباید غافل بشیم و باید حق بدیم به خود انسان ها. بالاخره سوء زن، آیا ما کارخانه تولید سوء زن داریم یا نه؟ این سوء زن، این که یه مرتبه یه زن سوئی و یه گمان بدی در مورد موضوعی برای شما پیش بیاد، آیا این رو شما خودتون تولید میکنید یا پیش می آید در وجودتون؟ چون استعذار دارید یه مسائلی است در وجود ما انسان ها که اینا اختیاری نیست. ابتداعا توجه بفرمایید عبارت رو، ابتداعا اختیاری نیست. خود دوست داشتن یا دوست نداشتن، من یک کسی رو احساس میکنم فلانی رو دوست دارم، این فرد رو دوست دارم من، اما احساس میکنم فلانی نه، خیلی جاذبه ای برام نداره، گرایشی تولید نمیشه. خود نفس تولید محبت رو اهل دل میگن این انقضاییه، یعنی خود به خود میآید، اختیاری نیست. گاه میبینید جلو محبت رو نمیشه مرد که بس من اینجا دیگه دوست نباید محبت پیدا کنم، اینجا باید محبت پیدا کنم. میگن نمیشه خط کشی کرد خیلی جاها رو در محبت. این بالاخره میاد، این آب روان است، مسیر خودش رو پیدا میکند محبت در وجود انسان ها و جاری و ساری میشه در دل، فضای جان رو پر میکند این محبت. ما نمیتونیم جلو بعضی از محبت ها رو بگیریم، این محبت میاد. یه مسائلی است که اینها در وجود ما قهری است. سوء زن قهریه در مواردی، یعنی بالاخره من چیزی رو دیدم، تا که این حالت رو دیدم پردازشگر ذهن من به حرکت در آمد، این معادلاتی رو ساخت، گفت پشت این نیمکاس این داره میرد فلان جا، این دارد میرد به خراباتی، این میرد کجا، از این مسیر چرا اومد، این که از این وقت از این جا رد نمیشه این آقا، این پس معلوم میشه با فلانی کار دارد. این دیگه شروع میکند به ساختن ذهن ما، فضاهای بعدی رو تصویر سازی میکند، دیگه متهم رو تحویل میدهد و مجرم میکند. مثلا فرض بفرمایید این میاد، درسته اینو شریعت قبول میکند تا اینجا، اما این هم مثل همون محبت است. میگویند اموری که در وجود انسان ابتداعا احساس میکنیم اختیاری نیست، اما انتهاءا اختیاری است. این از اونهایی است که الامتناع بالاختیار لا ینافی الاختیاره. یعنی این که ما
مقدمات این امر رو ساده تر ارز کنم به بیان دیگر، مقدمات این کارها دست شماست، شما رو به مقدماتش امر میکنن و دستور میدن و پیشنهاد میدن بهتون. شما کاری بکنید که به یه چیزهایی دلبستگی پیدا نکنید، این مقدماتش دست شماست. شما یه شرایطی رو ایجاد کردید که حالا دلبستگی به یه موضوع خاصی پیدا میکنید. بله، این نفس محبت که الان آمد دیگه میگید کارش نمیشه کرد، اما اون مقدماتش 100% میشه کاری کرد. شما میتونستید در این شرایط حاکم به وجودتون باشید، میتونستید فلان جا پا نگذارید، میتونستید فلان نظر رو نکنید، میتونستید این قدم رو بر ندارید که به اینجا منتهی نشه. لذا اگر نهی میشه و دستوری داده میشه به مقدماتشه. یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، در باب زن هم همینطور. اولا شما کاری بکنید که مقدمات سوء زن براتون نیاد، یعنی اولا بشویید دیده رو باید شست، جور دیگر باید دید. اولا دیده رو بشویید، اصلا سعی کنید از جهت مبنای فکری خوشبینی رو در وجودتون حاکم کنید، یا اصلا تلقین کنید به خودتون، تمرین کنید، تحصیل کنید، اصلا مرحله رو طی کنید. دوم این که سعی کنید در صحنه‌هایی که برای شما سوء ظن ایجاد میکنه التفات نکنید، وارد اون نشید. دو مرحله بعدی، حالا اگر سوء ظن آمد و تولید شد، دستور صریح متن روایت اینه. بذارید اینو با اون دو ستای دیگه عرض کنم، چون داریم در کلام هستیم. چند چیز هست نوع انسان ها گرفتار این میشن. یک، حسد، بحث حسادت. چرا؟ چون برمیخیزد از قیاس. انسان ها قیاس میکنن، من دو تا چشم دارم، یک بینی دارم، یک دهان دارم، دو تا دست دارم، این فلانی هم که مثل من دو تا چشم دارن، خب پس چرا اون اونجا نشسته است من اینجا نشستم؟ قیاس، همان که خلقته، خدای این رو از گل آفریدی، من رو از نار و آتش آفریدی، پس من سجده نمی کنم. همون قیاس شیطانی تو ذهن انسان ها میاد، میشه تولید حسد. حسادت اینه که انسان دیگران رو در یه موقعیتی میبینه، بعد قیاس میکنه. خب میگن ما هم که آفتابمون یکیست، بالاخره لباسمون زیر یه آفتاب خوش میشود، ما هم رو همین شهر هستیم با این آقا، پس چرا بودیم چنین؟ دیگه بر نمیگرده فکر کنه که چرا این اتفاق افتاد. مگر به ارزانی میشه هر کسی به جایی برسد؟ مگر میشه مردم کسی رو بدون دلیل قبول کنن؟ به مقبولی کسی را دسترس نیست، قبول خاطرم در دست کس نیست. بسا زیبا رخ نیکو شمایل، که سویش طبع مردم نیست مایل. بسا لولی وش شیرین کرشمه، که ریزد خون دلها چشمه چشمه. این که دست شما نیست، اون مقبولیت چیز دیگریست، حساب دیگریست. اما دیگه شروع میشه این، میاد تو وجود انسان، حسادت هست. چه بکنیم در قبال حسادت؟ در کنار حسادت سوء ظن هست، کلام معصوم از پیامبر است. سوم، تطیر یا تیره. تیره، تیره چیست؟ فال بد زدن. فال بد زدن، عقد رو امروز خواندند و روز دوم سوم این عقد، این عرض به خدمتون، مادر بزرگ حدود مثلا 90 ساله این خانواده فوت کرد، بعد میگن آقا ببین چه قدم بدی داشت این داماد، این بنده خدا جوان مرگ شد مثلا، فرض بفرمایید. خب مثلا این قدم بدی داشت مثلا این داماد، اینو فال بد میزنن، فرض بفرمایید. مثلا شما میاید بیرون، یه صحنه رو در روز میبینید، صبح اول وقت اومدید، از بیرون اومدید وارد شدید، تا که پا رو تو خیابان دیدید آقا یه ماشین کوبی از پشت به موتور، میگید خدا به خیر کنه امروز تا شب چه خبر خواهد بود. از در خانه میایید بیرون، تا اولین نفر میبینید اون طلبگاری که چند روز دنبال شما بوده است، تا این رو میبینید میگید خدا به خیر کنه این چه روزی است ما شروع کردیم سر کار. یه نکته ای رو انسان میبینه، از این تطیر یعنی فال بد میزنه، فال بد میاد تو ذهنش، آینده رو بد تصویر میکنه برای خودش، این میشه تطیر. این هم تو ذهن انسان ها هست، کما اینکه ضدش هم هست، تفعول هم هست، فال نیک هم هست. فرمودن این سهالت پیش میاد برای شما، ممکنه تو وجود، اما بدانید بله ممکنه شما حسد تو وجودتون باشه، اما نکته اینه که من شر حاسد ازا حسد، ازا حسدت فلا تظهر. وقتی احیانا احتمال دادی که نسبت به یک کسی حساسیت پیدا کردی، از کجا احتمال دادی؟ تا که دیدی از این پسردائی، نمیدارم دخترم، من از این باجناق دارن تعریف میکنن، شما نمیتونی تحمل کنی، دوست داری از این اتاق بری بیرون. بدون اینجا خوره حسادت تو جونت اومده است، وارد بدن شده است، وارد جان شده است. حالا اینجا دو حالت دارد، ممکنه چیزی رو بشنوی و بعد
دیگه تحمل نکنی، لب باز کنی بگی حالا والله اعلم، همین یک کلمه ذکری هم بگی، بگی بگی استغفر الله، بگی والله اعلم، خدا میداند، ممکنه به این بیان هم بگی مثلا، اما دیگه نتوانستی تحمل کنی، اظهار کردی حسادت رو در حد قول، یا ممکنه فردا کاری شری براش به پا کردی، یا اصلا اقدام خطرناکتر که زیاد دیدیم، چند دیگه در روزنامه های کسی رو انتشار خواندید که این پسرمون پسرمون رو کشت، این جوان 21 دو سال اون پسرمون 24 سالش رو کشت، بعدم در علتش گفت از اول از دفعش 10 سال قبل خانواده من همش اینو تو سر من زدن، گفتن تو بدبختی بی سوادی بیچاری، این موفق این چنین نفر چند رقمی کنکوره، دیگه من نتونستم تحمل کنم، دنبال این بودم بالاخره کرک رو کندم، کار به اینجا میکشد. ازا حسدته هنگامی که حسادت آمد این رو اظهار نکنی، اگر باشه در همون جایی خودش به اظهار نکنی ایرادی نیست برو، یعنی گناه نیست دیگه، شر درست نمی کنه برای خودت و برای دیگران. این هنگامی که تطیر یعنی اون فال بد آمد هم دارن فهمزه، برو رد شو، اعتنا نکن، اصلا هیچ فکرش نکن، بدون این وهم خرافه است، مقبولیتی ندارد. سوم ازا زننته فلا تحقق، وقتی سوء زن برات اومد همینجا رها کن، این رو محقق یعنی پیش نگیر، در صدد تحقیق و تحقق و اثبات این برنیا، همین کافیست. پس بنابراین سوء زن هم اگر به اختیار نباشه مقدماتش اختیاریست، پایان و نتیجه گیریش هم اختیاریست، امری که قبلش ابتدا و انتهاش اختیاری باشه خب اون میانش هم اختیاری است بالاخره، اونم دست ماست و در قبال اون ما بی اختیار و تسلیم نیستیم. فرمودشتن بو کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم، بدانید که بسیاری از این گناهان، بسیاری از این ظنون و گمانهای شما اسم است، اینها گناه است. اما تعبیری هم که خدا انتخاب میکند اسم اینجا برای عصیان از میان ده ها نام گناه خیلی معنی داره. اسم بارها گفتیم گناه هست، اما از بعد سقوط، اثم به معنای سقط، به زیر مادن، نقص، این اثمه، یعنی این موجب سقوط شخصیت شما میشه این گناه. بعد دیگه شما در نظر مردم یه انسان شکاک بددل، دیگه جایگاهی ندارید، در نزد خدا هم طبعا جایگاه خودتون رو از دست خواهید داد و این دیگه اون پیوند ها رو و خودت رو هدف قرار میدهد. تمام. ولا تجسس، پنجمین نکته، تجسس مکنید. ولا تجسس، یک کلمه کوتاه دیگه، هم کوتاه گفت خداوند و عمیق. فعل تجسس، این نهی لا تجسس از ماده تجسس می آید. تجسس به معنای اصرار ورزی بر پیگیری یه امری است، منتها نه هر امری، اصرار ورزی بر اطلاع و پیگیری از امری که به دنبال اون ایجاد شر میشه. نفس خود این امری که میخواییم پیگیری کنیم و اطلاع کنیم کار مثبتی نیست. اگر شما اصرار دارید که اطلاع پیدا کنید از یه کار خوبی، این نقطه شو باید بردارید، به جای تجسس میشه تحسس، یه نقطه کم بشه میشه مثبت، میشه تحسس. اذهبوا فتحسسوا من یوسف و اخی، یعقوب میگه فرزندان من برید تحسس کنید از یوسف و برادرش، یعنی جستجوی خیر، برید اطلاع پیدا کنید، اصرار کنید تا بفهمید چی بر سر اینها اومده است. اگر نقطه رو مجدد بگذارید میشه تجسس و میشه منفی، یعنی اطلاع پیدا کردن از امور دیگران که به دنبال اون ایجاد شر میشه، یعنی از زشتی ها یا مسائل خاصی اطلاع پیدا کردن که این عواقب خوبی رو تولید نمی کنن. حالا این نهی قرآن هم و این بحث تجسس هم بسیار مهمه، این هم ادامه همان حیثیت بخشی و کرامت انسان هاست. در مکتب قرآن انسان ها عزیزان یه حریم خط کشید شده شخصی دارن، مال خودشونه، و این رو تایید میکند قرآن. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آوردید، لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا، کسانی که ایمان آوردید اگر میخواهید در منزل دیگران وارد بشید، شما حق ندارید اینجا در رو بکشایید و میکده حمام نیست، سرزده داخل مشو، شما نمیتوانید سر رو پایین بندازید برید تو حریم خصوصی افراد، نه، هر کسی برای خودش یه حریم خاصی دارد، باید این رو محترم بدانید شما.
نباید اطلاع بر اون پیدا کنید. ولا تجسسو، این نهی لا تجسس میخورد به اون اثبات حریم که در آیات شریف شما اگر خواستید وارد بشید، اینو در سوره مبارکه نور اشاره کردیم، باید استیناس کنید، استیزان کنید، اذن بگیرید، هماهنگی کنید، بعد وارد بشید در حریم خصوصی. اصلا ممکن شما آمدید کوبیدید این درب رو، زدید این آیفون رو، گوشی رو برداشتن بهتون گفتن فلانی هم سلام علیکم، نگفتن بفرمایید، گفتن ببخشید ما الان آمادگی پذیرایی مهمان نداریم. قرآن میگه و اذا قیل لکم ارجعوا فرجعوا، اگه بهتون گفتن ببخشید شما دلخور نشید، بگید عجب انسان‌های بی ادب و بی تربیتی هستن، ما اومدیم دیدن سال نوشون، اینا گفتن ما آمادگی نداریم، چراغشون خاموش کردن، اینا نه اینا آمادگی ندارن واقعا. این از کالکم، این برای شما پاکیزه تر است و شما رو به تقوا میرساند که قبول کنید، رسمیت بدید حریم خصوصی افراد رو و همون شیوه رفتار کنید و عمل کنید، حتی این ظرافت هاش رو هم خداوند مطرح میکنه. پس تجسس پذیرش اون حریم خصوصی افراد هست که این رو باید قبول کرد و تن داد. و نتیجه این که انسان شاید مطلع نباشه دیگه در این صورت از یه چیزهایی که اطلاع از اونها، لا تسألو عن اشیاء ان تبدلکم تسؤکم، این که قرآن میگه نپرسید از یه چیزهایی که اگر مطلع بشید بعد این آثار خوبی براتون ندارد. شاید بالاخره یه این بحث حریم رو از این زاویه‌اش هم ببینیم، بد نیست اون حیات قلبت با پشت صحنه‌ش رو اگر نگاه کنیم، این میشه که خداوند بالاخره میشناسه بندگانش رو و میداند حلم خودش رو و حلم بندگانش رو. خداوند میبیند و میبیند از بندگان، اما اونچنان نگاه میکند که قفر و قفر که انهو قفل، ستر و ستر که انهو قفل، میپوشاند میپوشاند که نعوذ بالله گاه برای خود انسان این توهم پیش میاد، نعوذ بالله نعوذ بالله، که نکنه خدا نمیبیند. یعنی اونچنان فرصت میده به ما، اونچنان حلم میکند، یا حلیمن لا یعجل لا تعجل، ای حلیمی که تو عجله نمی کنی، هیچ تعجیل نداری، فرصت میدی بندگان. اما ما اینطور نیستیم، اگر یه خطا دو خطا سه خطا از یه کسی دیدیم دیگه میگیم آقا دیگه تو اون طرف جوب ما این طرف جوب، دیگه برو که روی تو رو نبینم تا آخر عمر، دیگه یا تو یا من، گفت یا جای تو یا جای من است، دیگه تمام. ما این حالت رو داریم، اما خداوند حلیم، لذا حریم میده خدا به افراد، یعنی این ستاریت خودش رو تعمیم میده، میپوشاند، میگه خیلی مطلع نشید. لو تکاشفتم ما تدافنتم، گاهی چیزهایی که از هم بدونید حاضر نیستید هم رو دفع میکنید. لا اله الا الله، پس برای هم حریم قائل باشید. ولا تجسسو، اصرار نکنید همه چیز هم بدانید. و این فراوان این رو در کلمات خود خاتم انبیا محمد مصطفی میبینیم که فرمودن و اشاره کردن خیلی اصرار نکنید به مسائل خصوصی هم، بعضن در اون جایی که بالاخره احساس میشه خط قرمز شخصی است وارد بشید. ولا تجسسو، اون تا اینجا یه تبصره ماده‌ای هم هست که گفتن این بحث بدون اون شاید یه سوالی در ذهن ایجاد کند و اون این است، گاه این حریم خصوصی شخص که ما الان میگیم نباید به اون سرکشی کرد، یه مأمنی میشود و پناهگاهی میشود برای ایجاد شر برای جمع. یعنی گاه خود این حریم خصوصی میشه یه نهانخانه برای ایجاد شرور اجتماعی، دیگه نمیشه اینجا سرکشی نکرد و بگذاریم هر اتفاقی میخواد بیفتد بیفتد که حریم خصوصی است. نه، اینجا اگر واقعا تاوان این حریم خصوصی رو جمع باید پس بدن، اگر امنیت جامعه دچار خدشه میشه، اگر سلامت یک اجتماعی دچار خدشه میشه، اینجا جایی است که دیگه سنت خود معصومین هم همین بوده است، پیامبر هم این کار رو کردن. و بعص فیهم العیون، در نهج البلاغه خطاب به مالک امیر المؤمنین، در بین اینها عیون رو بفرست. عیون یعنی جمع عین، عین یعنی چشم،
تعبیر میکنیم به چی؟ جاسوس. جاسوس از ماده چی میاد؟ تجسس. یعنی گاه لازم نمیشه که بالاخره بیخبر باشید. خیلی از مسائل اینها گاه میبینید که باز کار به اونجا میکشد که دیگه ای سلیم آبز سرچشمه به جوی که چو پر شد نتوان بستن جوی. بعد نمیشه یک اتفاقی به بار میآورد برای جامعه. پس اگر منافع عمومی اجتماع و سلامت اجتماع به مخاطره کشیده میشه، اینجا از مواردی است که میبینیم مکمل این بحث میشه و کنار اون مطرح خواهد شد. فرمود ولا تجسسوا. این پنجم و آخرین نکته که این نکته مهمی است و طولانی مقداری که الان فرصت باشد اشاره میکنم و ادامه این رو میگذاریم برای گفتگوی بعد و فردا شب. ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا و غیبت مکنید هیچ کدام از شما آن دیگری را. آیا دوست می‌دارد یکی از شما آن که بخورد گوشت برادر مرده خود را؟ فکرهتمو، انزجار دارید از خوردن این میته متعفن، پس بنابراین از غیبت هم انزجار داشته باشید. این دو با هم فرقی نمی کند. این قسمت آیه شریف از عجیبترین تعابیر قرآن کریم است و خود این موضوع هم یه موضوع فوق‌العاده است. یعنی این بحث غیبت از موضوعات عجیب قرآن و اسلام است که اصلا تعبیر ویژه‌ایه. ما مثل این تعبیر در قرآن نداریم، منحصر به این باب. لذا من رخصت می‌طلبم از عزیزان که این بحث رو قدری مستوفات و گسترده در حدی که لازم باشه انشاءالله مطرح کنم. اما اولین بحث در مورد این قضیه ولا یغتب بعضکم بعضا، قبل از اینکه خود بیان آیه رو تطبیق بدیم و مطرح کنیم، غیبت مکنید. خود غیبت وقتی نهی از غیبت شده است، اولا خود شناخت این کلمه اولین موضوعه. این نهی از چی شدیم ما؟ خود غیبت چیست؟ و اونگاه تأکید نهیش و تقسیمات و بحثایی که انشاءالله خواهیم گفت. لذا من از اینجا آغاز میکنم که اولا خود واژه غیبت یا غیبت به تعبیر لغویون این اسم مصدره. مصدرش چیه؟ اغتیاب. اغتیاب ریشه لغت از کجا میاد؟ از قاب یقیب و قابه، یعنی پنهان شدن، مستور بودن. تو خود لغت لغویون میگوین قابه و ای آبه. اصلا عجیبه، مثل اینکه هوس‌انگیز از نبودن کسی برای گفتن زشتی های او. الله اکبر. از خود لغت عرب میگه قابهو ای آبهو. قابهو غیبت کرد یعنی عیب گفت، یعنی مثل این که بالاخره عده شهامت ابراز خیلی از مسائل رو در حضور ندارن، لذا در غیبت سخن میگویند. علت نامگذاری این موضوع به غیبت همینه، همین بحث است که این رو غیبت میگویند. غیبت میگوییم به اصطلاح. پس خود واژه اصطلاحاً یعنی مثلا عیب رو در غیاب گفتن، از کلمه این رو استفاده میکنیم. اما تعریفی که در به اصطلاح شرع داره، ما نیاز به تعبیر لغوی نداریم. دو تعبیر در شریعت داریم که اگر دقت کنیم دو تعبیر به یک جا برمیگردد از ناحیه خود پیامبر مکرم اسلام و معصومین علیهم السلام. اولین تعبیری که برای غیبت فرمودند این است که غیبت چیست؟ انتقول فی اخیک ما یکرهو، آنی که میگویی در مورد یه انسان مؤمن چیزی که او اکراه دارد، دوست ندارد بگید، آن براش میگید، در پس سر او یه چیزی میگید که این ناپسندشه، اما شما میگید، بعدش میاد بگید. ابتداعا که نگاه میکنیم این تعریف خیلی تعریف گسترده است. ممکنه یه انسانهایی باشن اصلا از گفتن خوبی هاشون بعدشون بیاد، حالا مثل ما نباشن که دوست داشته باشن خوبیشونو بگن. یه انسانهایی هست که اصلا اینا دوست ندارن خوبیشون هم مطرح بشه، اصلا از اینم بدشون میاد. آیا این غیبته؟ نه مسلم این غیبت نیست. تعریف دوم رو که الان عرض میکنم جمع میشه با این تعریف اول. دومین تعریفی که عین متن حدیث از خود کلام معصوم است، ان تقول فی اخیک امرا قد ستره الله من عیب او نقص فی بدنه او اهله او ماله مما فیه. این متن حدیثه.
آن که بگویی در مورد یک انسان امری را و عیبی را که نقصی را که خداوند پوشیده است و مستور کرده است، چیزی را بگویی که یک پنهان باشد، دوم عیب باشد. عیب پنهان، حالا این عیب پنهان ممکنه در بدنش باشه، ممکنه در زن و فرزندش باشه، ممکنه در مالش باشه، در زندگیش باشه، اما چیزی است که دیگران نمیدانند و تو میدانی، الان پرده‌دری میکنی، اما نه هر چیزی بلکه عیب. و اون هم مما فی، این عیب باید حتما در وجود این فرد باشد که تو میگویی. پس سه چیز دقیقا میشه معیار غیبت در کلام معصومین. همین غیبتی که الان میبینید به این شدت تاخت است، خداوند به اون نهی میکند. یک عیب، دوم مستور بودن و پنهان بودن، سوم وجود واقعی داشتن. اگر یه چیزی واقع نباشه و نباشه شما بگویید، نام این دیگه چیست؟ بهتان. این بهتانه، این غیبت نیست، این تهمت میگیم ما، حالا تهمت درست نیست، این بهتانه، این میشه بهتان. چرا میگن بهتان؟ چون وقتی یه چیزی نیست در شما، یه نقصی بد بهتون میگن، چی میشین اولین لحظه تا بشنوید؟ بهتتون میزنه. به ما گفتن؟ من دزدی کردم؟ پناه به خدا میبریم، این میشه بهتان. پس باید باشد، پنهان باشد، عیب باشد، این سه نکته دقیقا. حالا اون روایت اول که فرمود مکروهش باشه، مشخص میشه مراد از اون کراهت این نوعه، یعنی کراهت و حساسیت نسبت به عیب. به اصطلاح آقایان علم درایه، این دو روایت رو علم اصول وقتی جمع مدلولی بین اینها میکنیم، جمعش به این میشه که منظور از اون کراهت، کراهت و حساسیت نسبت به عیب است، نسبت به نقص است. این تعریف غیبت تا اینجا خدمت عزیزان. اجازه بفرمایید در این فرصتی که کوتاه باقی مانده است، من یه دو تا نقل از سخن معصوم بگم و بعد باز کردن این معنا رو دیگه انشاءالله بگذاریم، یعنی قسمت های بعدی اون رو. چرا غیبت؟ کجا غیبت؟ کجا نه؟ و زیبایی هایی داره و این حساس، اصلا خود تعبیر آیه شگفت انگیزه. اینها رو انشاءالله از یه زوایای نوعی سعی میکنم خدمت بزرگواران در نوبت بعدی مطرح کنم و بازگو بشه. اما اجازه بدید که من همونطور که عرض کردم یه چند تا حدیث از معصومین فقط که حقا تکان دهنده است. خب از خود رسول خدا آغاز میکنیم که فرمود سباب المؤمن فسوق، سب و فحاشی به مؤمن موجب فاسق شدن انسان میشود، و قتل مؤمن که کفر است، و اکل لحمهی معصیت الله، و خوردن گوشت مؤمن معصیت است. هیچ کسی گوشت مؤمن نمیخورد، هیچ قصابی نمیفروشد، بلکه مراد از این لحم اکل غیبت است. و اکل لحمهی معصیت الله، و حرمت مالهی که حرمت دمه، و حرمت مال مسلمان هم مالند حرمت جان است. حدیثی است به نام حدیث مناهی. این حدیث، حدیث عجیبی است خیلی. این شیخ انصاری در کتاب مکاسب نقل میکند، حدیث مفصلی است. بعد میرسد به اینجا که پیامبر نهی کردند از غیبت و اینطور فرمودند من قتاب امرئن، کسی که غیبت کند یه انسانی را، مسلمان، مسلمانی را، بطل صومه و نقض وضوئه، نمازش باطل است و وضوء اون هم ناقص است. هیچ تو رساله ها خوندید که از چیزهایی که وضو را باطل می کند غیبت است؟ نه، هیچ فقیهی نگفته است. پس این چیه که پیامبر، هیچ کسی گفته است از قواطع صلات، از اون چیزهایی که نماز را جز خلل در نماز نقض می کنند نماز را غیبت کردن است؟ نه. پس این چی باطل میشه؟ چی نقض میشه؟ یعنی این نماز و این وضوع پیکر خشکی بیش نیست و هیچ خاصیتی بر این وضوع و نماز بار نمیشه، هیچ خاصیتی بر این بار نیست هنگامی که با غیبت جمع میشه. و جا یوم القیامه، و این کسی که غیبت میکند فردای قیامت میآید، یفوح من فیح، میوزد از دهانش رائحتون انتن من الجیفه، بوی گندتری از مردار گندیده، که تعذابهی اهل الموقف، که اهل جهنم از اون بو به تعذی در میان، و این مات قبل ان یتوب مات مستحلا لما حرمه الله، و اگر قبل از توبه میمیرد، میمیرد با اعتقاد به
حلال بودن حرام های الهی چون این کارو کرده است عملا. سومین سخن، یا ابازر ایاک والغیبه، اینجا جزو همون نصایح زیبای پیامبر به ابوذر است که اینا چاپ شده، ترجمه شده، خیلی زیباست. ایاک والغیبه فان الغیبه، این دیگه معروفه. بعد خیلی هم سوال میکنید چرا؟ فان الغیبه اشد من الزنا، غیبت از زنا شدیدتره. تا که اینو شنیدم من ابوذر قلتو گفتم و لمذاک یا رسول الله، چرا؟ زود بر من سوال تولید شد. حالا این اینجا جواب داره، جوابای دیگه هم فرمودن باز خود معصومین جوابای زیاد. غیبت، عذرخواهی میکنم، مسئله زنا یه مسئله محدود شخصی است، در یه فضا بسته پنهانی ممکنه کاری انجام میده کسی، اما غیبت به هم پاشیدن جامعه است. من اینا رو ان شاء الله خواهم گفت در بحث فردا شب. اون یه بحث محدود، در یه جا آتشی افروخته میشود، این در همه جا آتش افروخته میشه و چیز دیگری است. یه بعدش یعنی اثرگذاری اجتماعی و اون غالب بر اثرگذاری شخصی اون یکی دیگه. اما پیامبر اینجا این جمله رو میفرمان که لعن الرجل، پاسخ ابوذر رو میدن، لعن الرجل یزنی فیتوب الی الله، کسی زنا میکند و توبه میکند. زنا حق الناس نیست، حق الله است، با خدا کنار میآید. فیتوب الی الله، فیتوب الله علیه، خدا توبه شو میپذیرد. اما ولقیبه لا تغفر، بخشیده نمی شود، حتی یقفرها صاحبها، تا اون کسی که غیبت شده نبخشه خدا هم نمی بخشه. هیچ دیگه این کار خیلی مشکل. بعد فرمودن یا ابازر بدان و اکل و خوردن گوشت مؤمن من معاصی الله. بعد قلت یا رسول الله، من سوال کردم غیبت چیه، اون تعریف کرد کردم، اینجا مطرح میشه که مطرح. و حالا جالب این تعبیرم خیلی عجیبه که با آیه هماهنگه. الغیبه اسرع فی دین الرجل المسلم من الاکل فی جوفه، به بیماری خوره، یه چیزی مثل پیوره و خوره آکله میگوین در کلام عرب. اثرگذاری غیبت در ایمان و وجود انسان از اثرگذاری خوره در جان انسان، در جسم انسان بیشتر است. همتون میخورد از بین میبرد و زشت میکند و محو میکند. و بعد این جمله حدیث، اینم تکان دهنده است، این رو بگم. و فرمودن که رسول خدا فرمودن، ببینیم برای کجا ها این رو پیش بینی میکنن، الجلوس فی المسجد انتظارا للصلاه عبادتون. پیامبر فرمودن نشستن تو مسجد قبل از اذان منتظر نماز بودن عبادته. بعد او اصحاب خیلی خوششون اومد، به به الحمد چه عبادت مفت و رایگان نیست، خیلی خوب. بعد یه جمله ای گفتن، هشدار تکان دهنده، مالم حدث یحدثو، مالم یح، اگر حدیث باشه مالم یحدث، یعنی چی؟ مادامی که سخن نگوید. یا رسول الله، قیل یا رسول الله، ما یحدث چیست؟ چه حدیثی سخنی منظورتونه؟ قال على اقتیاب، یعنی تو صف جماعت نشستن و منتظر حی علی آخری عمل بودن، اما غیبت دیگران رو کردن شکل میگیرد، پیش میآید که پیامبر بازبینی اون میفرماید و بازگو میکند. یعنی توقع نداریم که غیبت تو پستوی خانه گفته شود بین چه، نه، ممکنه در صف جماعت همین مشکل پیش آید. حتی این رو هم رسول خدا بازگو می‌فرماید. و آخرین سخن، من تمام کنم کلام را، فرمود وجود مقدس، ان الله یبغض بیت اللحم، خدا خانه گوشت را دوست ندارد و خدا گوشت‌های سنگین را دوست ندارد. گفتن آقا امروز بحث گوشت و اینها رو می‌خواید مطرح بفرمایید، این چه چیزی، چه سخنی است؟ انا لنحب اللحم، ما اتفاقا گوشت دوست داریم، ماده پروتئینی عالی، خیلی نیاز بدنمون فلان. و ما تخلو بیتنا من، تو خونه ما هست که شما فهمید خدا دوست ندارد خانه ما را. فقال لیس حیث تذهب، مراد من اونه که ذهن شما رفت نیست، انما البیت اللحم البیت الذی تؤکل فیه لحوم الناس بالغیبه، بیت لحم یعنی خانه‌ای که در آن غیبت مردم گفته می شود. خداوند چنین خانه‌ای رو دوست نمی‌دارد و به این خانه نظر نمی‌کند به رحمت.
و لحن سمین که عرض کردم فهو المتبختر المتکبر، اون گوشت هایی که خودشون رو با تبختر روی زمین راه میبرن، خدا اینها رو هم دوست نمیدارد. و فرمود اجتنب القیبه امیر المؤمنین، اجتناب کنید، فانها ادام و کلاب نار. نمیفهمیم، همین مقدار میفهمیم که غیبت کننده خوراک سگان جهنم است. حالا تو جهنم چه سگی هست چیست، اینها دیگه در حد فهم ظاهریمون عرض میکنیم و مطرح میکنیم. این پشتوانه بحث از جهت روایی عزیزان. آیه شریفه هم فرمود ولا یختب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا. حالا این خوردن این گوشت از این بدن چه دخل و تناسبی با خود غیبت داره؟ چرا اسکلت، چرا مرده، چرا میته؟ خیلی بحث های مهم می داره و بعد ریشه های اون، علاج های اون، و انشاءالله سعی می کنیم که خدمت بزرگواران جنبه کاربردی داشته باشد، بحثا بتواند بالاخره یک گوشه ای از ذهنمون رو انشاءالله پر کند و کاری برای ما سامان دهد انشاءالله. خب من اجازه بفرمایید که امشب ذکر توسل رو اینطور بگم با توجه به اینکه فردا شب شب رحلته نبی مکرم است و اون جایگاه پیامبر اقتضاء خاص خودش رو دارد. بگذارید امشب یه نامی حداقل از وجود نازنین سبط اکبر نبی مکرم حضرت حسن ابن علی المجتبا به عنوان پیش درآمد شام شهادتشون که فردا شب است امشب یه تذکری فهمده فی فرمودن کسی بهشون فی کل عظمه، شما یه عظمتی دارید آقا، اصلا ازت سرشون پایین انداختن یه تکانی دادن سرشون، تأسفی خودم فهمدن لا فی یلع عزه، من عظمت ندارم عزت دارم، چون ان العزت لله و لرسوله و للمؤمنین، خدا به من عزت داده است، از خودم چیزی ندارم. این تربیت امیر المؤمنین زهراء مرضیه. اینی که پیامبر فرمودن لو کان العقل لشخصا لکان الحسن، اگر عقل در قالب یک انسان در میاد فرزندم حسن خواهد شد. با اون جایگاه عقول فکور در اوج عبادت و اون مقام شامخ. اما دیگه من فرصتی نیست، فقط یه جمله میگم و استفاده میکنیم از مصیبت. این رو میخوام بگم، چیزی که واقعا اون مظلومیت این بزرگوار رو سنگین تر میکنه و بیشتر نشان میده عزیزان، که بالاخره خیلی نگفته ها اینجا وجود داره و این کوتاهی از ما هاست، عجب رندانه بنی امیه کارشون رو شروع کردن، کار رو به اونجا کشیدن که جعالانی رو با پولهای سنگین فرستادن که سخن درست کنن، تبلیغات و تیرهای اتهام رو به سوی حضرت مجتبی بفرستن. لا تزوجوا ابنی الحسن فانه مطلق. ساختن جعالان سخن پرداز کاذب بنی امیه که به فرزندم حسن زن ندهید، او زن طلاق است. تیرهای ترور شخصیت رو شروع کردن و چه ناجوان مردی ها در حق این بزرگوار، در صدرشون کسانی که دیگه بماند خاندان اشعس، خاندان اشعس، محمد ابن اشعس خواهرش و تیم مروان، خدا میدونه اینها در تاریخ خاندن داره چه کردن. و من میخوام این جمله رو عرض کنم خدمت شما عزیزان و قلب رعوف این بزرگ و شخصیت عظیمه، همون بزرگواری که پیامبر وقتی دویدن گرفتنش تو کوچه دویدن دنبالش، در بین اصحاب دست زیر چانه گذاردن، یه دست رو سرش، پیشانی بوسیدن، اومدن پایین، لبهاشون رو لب حضرت مجتبی گذاشتن نبی مکرم. بعد خدای تو شاهد باش که من حسنم رو دوست دارم و دوستان حسنم رو دوست دارم، دوستان حسنم رو دوست دارم. من خواهم عرض کنم یه شعبه های از آنچه پدر بزرگوار و مادر بزرگوارشون داشتن خود حضرت مجتبی داشتن. همین یه جمله تمام. و اون اینه که شما بالاخره شنیدید امیرالمومنین فاتح خیبره، اما در به خانه چه چیزی رو تحمل کرد امیرالمومنین و نشست تو خونه؟ خیلیاتون سوال میکنید این رو، چرا مگر نمیتوانست بگم؟ شما گمان میکنید صلح حضرت مجتبی با معاویه
مگر نه آن است که برادر بزرگوارشون نسبت به یزید فرمود الا و ان الدعی ابن الدعی قد رکز بین اثنتین بین السله و الذله هیهات من الذله. مگر اینا هم خاندان نیستند؟ مگر الحسن و الحسین سیدا شباب اهل الجنه نیستند؟ از سید شاده تحمل نکردن یزید رو. اما چگونه این السلام علیک یا حسن ابن علی المجتبی، چگونه این بزرگوار تحمل کرد صلح با معاویه رو؟ به چه قیمتی؟ چی گذشت به جان و قلب او که دست در دست معاویه بده و صلحنامه امضا کند؟ فرمود به خدا قسم حفظ کردم شما را و اسلام را و دینتون رو با این به تعبیر ما زهری که به جان خودم وارد کردم. و این چه قیمتی که به تعبیر بزرگان قیمت این از قیام حسین ابن علی کمتر نبود. اما گاه می اومدن وارد می شدن بهش می گفتن السلام علیک یا مذل المؤمنین، سلام بر توی کسی که اهل ایمان رو ذلیل کردی. اینطور تشکر می کردن بعضی از نزدیکان، چه برسد به دوران تا کار به اونجا بکشد که از بزرگترین جنایات معاویه بدون هیچ تردیدی در تاریخ شکی هم نیست در این کار، کار به اونجا کشید که سم بر وجود نازنینش اثر کرد و مانند فردا شبی و مانند 28 ماه صفر و پس فرد به اصطلاح پس فردایی کار به اونجا کشید که دارد خطاب میکند یا جناده استعد دل سفرک و حسل زادک قبل حلول اجلک، در اون نصایح زیباش رو به فرزند خواهرش مطرح میکند. اما دیگه نفس منقطع شده، یک بار در باز شد وجود نازنین حضرت سید و شهدا وارد شد. اما حال برادر رو چه دید؟ آنگونه دید که تشت پیش روی نازنینش صلی الله علیکم یا اهل بیت النبوه.